بر همه شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز درس چهارم را میخوانیم. اول حدیث رسول خدا را میخوانیم. پیامبر آدم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند: این که خدا به دست تو شخصی را هدایت کند برای تو از همه چیزهایی که خورشید بر آن طلوع می کند بهتر است. رسول گرامی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرماتے ہیں کہ اگر آپ کے ہاتھ سے ایک شخص بھی ہدایت یافتہ بن گیا، ہدایت پا لی، تو وہ ان چیزوں سے بہتر ہے کہ جس طرح ایک سورج تمام اشیاء پر اپنی کرنیں بکھیرتا ہے، تو ان سے آپ بہتر ہوں گے. صحابی بزرگ پیامبر اعظم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم. خوب، لطفاً پاسخ دهید. درس چهارم امروز ما: چرا ابوذر تصمیم گرفت شخصا به مکه برود؟ 2. چرا ابوذر جرأت نمی‌کرد در مکه از کسی درباره پیامبر سوال کند؟ 3. جوانی که ابوذر را به منزلش برد کی بود و به او چه گفت؟ 4. وقتی ابوذر مسلمان شد با پیامبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم چه پیمانی بست؟ 5. سرگذشت ابوذر پس از هجرت پیامبر چه بود؟ خوب، حرف ب. پاسخ یا پاسخهای درست را انتخاب کنید. 1. مکیان وقتی شعارهای ابوذر را شنیدند چه کردند؟ 2. ابوذر در میان قبیله خود به چه کاری مشغول شد؟ 3. چه کسی ابوذر را از کتک خوردن نجات داد؟ لطفاً جمله بسازید. تبعید، لقمه، یکسره، عازم شدن، اطلاعات، شکنجه. جلو میریم. حرف ت مانند مثال کامل کنید. میخواست درباره پیامبر او تحقیق، جستجو و بررسی کند. 1. محیط مکه محیط وحشت و اختناق دشت بود. 2. نگاه جوان در دل ابوذر شوکی برانگیخت. از جای برخاست و با شتاب خود را به جوان رساند. 4. خداوند پیامبران را برای هدایت مردم برانگیخت. 5. اکنون به میان قوم خود برو و آنها را به اسلام دعوت کن. 6. مکیان با شنیدن این شعار بر سر ابوذر ریختند. 7. ابوذر به سوی قبیله خود عزیمت کرد. 8. مردگان در قیامت برانگیخته خواهند شد. حرف ت کامل کنید. واژه مانع و همخواننده را خانواده را بخوانید و بنویسید. مثل تحقیق، پرسجو و سوال کردن درباره کسی یا چیزی. محقق، ازوکه، کدکاری، تبعید، مسلمان. خوب، جلو میریم. لطفاً تصحیح کنید. آنها تصمیم گرفتند که به مکه میروند و تحقیق میکنند. 2. ابوذر پس از صحبت یا با حضرت راه قبیله خود شد. قبل از بیرون از مکه رفت گفت بگذار این مردم سخن حق را بشنود. 4. آن مرد و حضرت علیه السلام به خانه پیامبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم بیرون آمد. حرف ج. چه لطفاً واژه سازی کنید. بارکش، چشم انتظار، پیامبر، دستگیر، ورزشگاه. چیستان؟ خب،
آن چیست که دست او پا ندارد، گرداست و دراز و در ندارد. اندر شکمش ستارگانند، جز نام دو جانور ندارد. چیست و چیستان. حرف ها به زبانهای خاص شده تبدیل کنید. 1. او نتوانست حقیقت را دریابد. این مضارع خبری است. مضارع بعید تبدیل کنید. باید سخن حق را بگوید تا می توانستند او را کتک زدند. اینها رو کامل کنید تا اینکه درس 5 را برسانیم. موفق و مایل باشید. خدا نگهدار شما باشد.